خوب بیاره. چقدر مثلا واکینگ تو الان تو این فیلم میگه یعنی بخواد این مسیر همین کار کنه. این داینا فیلم داریم میگه فیلم میشه دیگه مستقل فروشگاه عکس برداری نبید کنم جای نزده بود چون معمولا نظر قانونی که دارم نیست باشه مشکل نیست ولی توضیح کنی قانون کنی دارم نظر قانونی بودن مشکل نیستش من قطعش میکنم ولی چیز آوردم
اون 5 کیلویی نه برای نه همین مسیر فقط برای واکینگ فقط چقدر مثلا واکینگ تور الان داریم فیلم میگه یعنی بخواد این مسیر همین کار کنه داریم فیلم داریم نمیشه دیگه مستقل فروشگاه عکس برداری نداریم کنم جای نزده بود چون ممنون نظر قانونی که دور میکنه چرا؟ مکان خصوصیه مکان خصوصی نیست بخاطر یوتیوب زیاد از این موضوعات میادش مکان خصوصی که اجازه داده شده که مشتری تشریف بیاد مشتری خصوصیه مثل همین خاطر کپی رایت حالا شما مثلا همین که مکان عمومیه خب عمومی از نظر مردم ولی همین شرکت خب در واقع باشون بسته ما امانت داری از قیمتش یه دیگه شاید چیز دیگه باشه چی میگم امانت داری داریم ما قرارداد امانت داریم این شرکت ها حالا هر چی تلویزیون باشه خوراکی باشه باشون امانت داریم که قرارداد کردیم که این قیمتش جای لو نره
شما وقتی فیلم میگیرین عکس میگیرین کانال لو برید چی میگم مکان عمومی شاید هر کسی نخواد که فیسش پخش بشه داخل مکان اجتماعی الان من هستم شما هستم من دوست ندارم پخش بشه کار یوتیوب میذارین شما حالا کار خود خودم میکنم خیلی نیاز نمیدم برای شما توضیح مشکلی نیستش حالا مثل سوالی چون داخل یوتیوب گیرتره ولی تو اینستاگرام گیر نیست یا مثلا بهتون بگم درست داخل یوتیوب اگه من شکایت کنم اشتراک میخوره برمیدارم ولی داخل اینستاگرام زیاد گیر نیستم مثلا تو کافی بود عکس برداری فیدبک کنم آها این خاطر من نباید جشن کنم عکس که نیستش فیلم باشه مشکل نیست ولی توضیحتون قانونی نداره من قانونی بودن مشکل نیستش من قطعش میکنم ولی